سلام به همگی. اگه قصد خرید سمنت دارید یا حتی فقط کنجکاوید، حتما این سوال براتون پیش اومده: مالتیپلکس یا معمولی؟ امروز میخوایم کامل این موضوع رو بشکافیم و ببینیم تفاوتاشون چیه و کدوم یکی به کار شما میاد. بله، دقیقاً مسئله همینه. این سوالیه که خیلی‌ها رو موقع خرید گیج میکنه. جوابش هم راستش رو بخواید یک کلمه‌ای نیست. برای همین ما اینجاییم تا تکه تکه این پازل رو کنار هم بچینیم و شما آخرش بتونید با خیال راحت انتخاب کنید. پس بزن بریم. خب برای اینکه بفهمیم مالتیپلکس اصلا چی هست و چه کار بزرگی کرده، اول باید برگردیم عقب. باید ببینیم سیستم‌های قدیمی، همون سیستم‌های معمولی، چه شکلی بودن و چه دردی داشتن. داستان ما از همینجا شروع میشه. به سیستم قدیمی میگن نقطه به نقطه. اسمش خیلی خوب توضیحش میده. شما فرض کن از تاکید میکنم هر قطعه برقی ماشین، یعنی از تک تک لامپ‌ها، دکمه‌های شیشه بالابر، فن، هر چیزی یه سیم جداگونه کشیده شده که مستقیم میره تا جعبه فیوز، یعنی یه اتوبان اختصاصی فقط برای یه دونه چراغ. تصور کن چه حجمی از سیم کشی میشه. خب نتیجه این همه اتوبان اختصاصی چی میشه؟ یه کلاف سردرگم واقعی. یه دسته سیم گنده و سنگین که خودش کلی مشکل درست میکرد. اولا که عیبیابیش مصیبت بود. یه برقکار بیچاره باید ساعتها دنبال یه اتصالی کوچیک میگشت. دوماً اگه میخواستی یه آپشن جدید اضافه کنی، تقریباً غیر ممکن بود. و از همه اینا بدتر، این همه سیم وزن ماشین رو زیاد میکرد. و خب وزن بیشتر یعنی مصرف سوخت بیشتر. این مشکلات توی سمنت‌های معمولی خیلی ملموس بود. حتما شنیدید که میگن شیشه بالا براش جون نداره. علتش دقیقاً همینه. انقدر مسیر سیم طولانی بود که برق در طول مسیر ضعیف میشد. یا مثلا یه اتصالی کوچیک تو سیستم پیدا میشد. واقعاً مثل پیدا کردن سوزن تو انبار کاه بود. یه کابوس واقعی برای تعمیرکارها. اما خب مهندسا که بیکار ننشستن، برای این مشکل بزرگ راه حل خیلی هوشمندانه پیدا کردن. اینجاست که قهرمان داستان ما وارد میشه: سیستم مالتیپلکس. مالتیپلکس رو اینجوری تصور کنید: مثل یه شبکه کامپیوتری هوشمند توی ماشین شماست. به جای اون همه سیم جدا جدا، فقط چند تا سیم اصلی داریم، مثل یه شاهراه. حالا همه قطعات به این شاهراه وصلن و با هم حرف میزنن. مثلا وقتی شما دکمه شیشه بالابر رو میزنید، یک کد دیجیتال روی این شبکه فرستاده میشه که میگه هی موتور شیشه در راننده روشن شو. بقیه قطعات هم این کد رو میشنون، ولی چون برای اونا نیست کاری نمیکنن. خیلی هوشمندانه نه؟ فقط یه نکته مهم رو بگم که اشتباه نشه. مالتیپلکس به این معنی نیست که دیگه هیچ سیمی توی ماشین وجود نداره. نه اصلاً. سیم کشی هنوز هست. ولی به جای یه جنگل انبوه و در هم پیچیده از سیم، ما با چند تا شاهراه اصلی تمیز و مرتب طرفیم. تفاوت از زمین تا آسمونه. حالا اگه این دوتا سیستم رو بذاریم کنار هم، تفاوتاشون دیگه بیداد میکنه. سیستم قدیمی یعنی یه سیم برای هر کار. مالتیپلکس یعنی یه شبکه مشترک برای همه کارها. این یعنی پیچیدگی خیلی کمتر و از اون مهمتر عیبیابی. تو سیستم قدیمی مکانیک باید با یه لامپ تست کل سیم کشی رو میگشت. توی مالتیپلکس چی؟ دستگاه دیاگ رو وصل میکنی و خود ماشین بهت میگه دقیقاً کجاش درد میکنه. مثل روز و شبه. خب این تکنولوژی باحال کی و چجوری پاش به ایران و سمنت باز شد؟ بیاید یه نگاه سریع به تاریخچش بندازیم. داستان از سال 1388 با سمند سورن شروع شد. اون اولین ماشینی بود که با یه سیستم مالتیپلکس که بهش میگفتن فاز 0 عرضه شد. ولی تکنولوژی که ثابت نمیمونه، سریع پیشرفت کرد. سال 92 یه سیستم جدیدتر به اسم اکوماکس اومد و یک سال بعدش، یعنی از سال 93 به بعد، سیستم پیشرفته تری به اسم SMS ماکس معرفی شد که همین سیستمیه که الان روی مدل‌های جدیدتر هم می‌بینیم. خیلی خوب، تئوری بسته. بریم سراغ اصل مطلب. این همه توضیح دادیم که چی بشه. این سیستم مالتیپلکس در عمل چه سودی برای من و شما که صاحب ماشینیم داره؟ اولین مزیتش شاید باورتون نشه: کاهش وزن. با اون همه سیمی که حذف شده، ماشین حدود 8 کیلوگرم سبکتر شده. شاید بگید 8 کیلو که چیزی نیست، ولی توی مهندسی خودرو هر گرم مهمه. این یعنی مصرف سوخت یک کوچولو کمتر و آلودگی کمتر. یه عدد جالب دیگه: 15 دقیقه.
این مقدار زمانیه که به خاطر سیمکشی ساده‌تر مالتیپلکس مونتاژ هر ماشین تو خط تولید سریعتر انجام میشه. خب این یعنی چی؟ یعنی تولید بهینه‌تر، هزینه تمام شده کمتر و مهمتر از همه احتمال خطای انسانی پایین‌تر. اینم یه برد دیگه که به نفع هم است. اما مزیت‌های روزمره‌اش چیه؟ اونایی که هر روز باهاش سر و کار داریم. خب لیستش واقعاً جذابه. عیبیابی که گفتیم خیلی صریح و دقیق میشه. عمر باتری خیلی بیشتر میشه چون وقتی ماشین خاموشه مصرف برقش نزدیک به صفره. دیگه خبری از باتری خالی کردن‌های بی‌دلیل نیست. عمر لامپ‌ها بیشتر میشه. شیشه بالابرها برای هر 4 تا در اتوماتیک میشن. و اما یه نکته طلایی برای خریداران ماشین دست دوم. کیلومتر شمار این ماشین‌ها به هیچ وجه قابل دستکاری نیست. یعنی عدد کیلومتر واقعیه و خیالتون راحته که سرتون کلاه نمیره. خب با همه این حرفا رسیدیم به سوال اول. آخرش کدوم؟ مالتیپلکس یا معمولی؟ ببینید یه جمله معروفی هست که میگه شما خودتان باید قضاوت کنید. اینجا دقیقاً همون مصداقه. هیچ جواب 100% برای همه وجود نداره. بیایید خلاصه کنیم. قضیه یه جورایی بده بستونه. سمند معمولی تکنولوژیش قدیمیه، دردسر عیبیابیش زیاده، ولی قطعاتش ارزونتره و شاید هر تعمیرکاری از پسش بر بیاد. در مقابل سمند مالتیپلکس یه ماشین مدرن‌تره با کلی امکانات باحال، مصرف بهینه‌تر و عیبیابی دیجیتالی. اما اگه یه قطعه الکترونیکیش خراب بشه، هزینه تعمیرش قطعاً بالاتر از مدل معمولیه. پس انتخاب کاملاً به شما بستگی داره. شما جزء کدوم دسته هستید؟ آدمی که میگه من تکنولوژی جدید و امکانات بیشتر رو میخوام و حاضرم ریسک هزینه تعمیر بالاتر رو هم بپذیرم، یا کسی که میگه نه، من سادگی و ارزونی تعمیرات یه سیستم قدیمی رو به همه اینا ترجیح میدم. انتخاب شما کدومه؟